درود بر همکار گرامی. به عنوان یه راننده کامیون که ساعتهای طولانی روز شب توی جاده ها میگذرونیم، حفظ سلامتیمون به ویژه سلامتی چشمامون از اهمیت خاصی برخورداره که روزها در برابر تابش مستقیم نور خورشید، شبام در برابر تابش نور زننده چراغ‌های غیر استاندارد بعضی خودروها. به همین دلیل خواستم توصیه‌ای داشته باشم، حتی اگر این توصیه برای یک نفر هم مفید واقع بشه خوشحالم. توصیه‌ای داشته باشم که از عینک‌های بلوکات استفاده کنید که این عینک‌ها با فیلتر کردن نور آبی خورشید و از خستگی چشم ما بسیار کم میکنه. من کار خودمون توی رانندگی مفید و امید دارم که برای بقیه هم مفید باشه. و توصیه دیگه این که از جاهای معتبر، از عینک‌سازی‌های معتبر تهیه کنید این عینکو و عدسیه با کیفیت تقاضا کنید. حتما یه سری خوبی‌ها داره عینک، یه سری بدی‌ها هم داره و خوبیاش به بدیاش میچرد. و در آخر آرزوی سفری ایمن، سلامتی و دل آباد برای همه.